از 8 ماه جنایت سیستماتیک علیه زنان تحت عنوان آخوند ساخته طرح‌های امنیت اجتماعی و مبارزه با بدحجابی و اعلام صدها هزار مورد برخورد و دستگیری و شکنجه، اکنون عاملان اجرای این طرح‌ها یعنی دولت پاسدار احمدی نژاد و نیروی سرکوبگر انتظامی طی یک جدال لفظی علنی آنچه را در حق زنان مرتکب شده اند ناروا می دانند و تقصیر را به گردن هم می اندازند و به این ترتیب به بزرگترین اعتراف به جنایت تن می دهند. روز 9 دی سایت حکومتی عصر ایران مقاله از غلام حسین الهام سخنگوی دولت پاسدار احمدی نژاد به چاپ رساند که وی در این مقاله بالکل منکر این شد که احمدی نژاد در جریان طرح به اصطلاح امنیت اجتماعی است و مدعی شد که هنوز این طرح از طرف رئیس نیروی انتظامی به دولت ارتجاع داده نشده است. وی نوشت برخورد کیفری صرف بدون حذف بسترها، چرخیدن بی حاصل به گرد خود و حرکت مضر به خاطر تجلی و بی اثری آن خواهد بود. در این حال برخورد انتظامی و کیفری هم حتی در حد اقل خود ملاحظاتی دارد که اگر مراعات نشود چه بسا نقض غرض می باشد و سکنجبین صفرا بیفزاید. برچسب و انگ مجرمان خوردن خصوصاً بر پیشانی جوانان خطر بزرگی است که ممکن است راه برگشت به زندگی سالم را غیر ممکن کند. روز بعد پاسدار جنایتکاری به نام اشتری رئیس به اصطلاح پلیس امنیت نیروی انتظامی به تکذیب صحبت‌های سخنگوی دولت که خود جزئی از آن است برخاست و آنچنان که در گزارش خبرگزاری حکومتی فارس در روز 10 دی آمده گفت طرح امنیت اجتماعی با هماهنگی کامل دولت و مراجع قضایی انجام می شود. طرح جامعه عفاف در عالی ترین مراجع قانونی از جمله شورای عالی انقلاب فرهنگی به تصویب رسید و از سوی ریاست محترم جمهور برای اجرا به ناجا ابلاغ شده است و در صورتی که نیاز به انتشار اسناد و اطلاعات مربوط به این هماهنگی ها باشد به زودی این کار صورت خواهد گرفت. شایان ذکر است که ولی فقیه ارتجا در 9 تیر ماه 86 در حضور پاسدار احمدی نژاد و پاسداران تشکیل دهنده کابینه‌اش در مورد طرح‌های جنایتکارانه موسوم به امنیت اجتماعی گفته بود اجرای این طرح بسیار مهم است و باید بدون توجه به جنجال‌ها به تکلیف عمل شود.